السلام علیکم دوستان عزیز، کل شما را به فصل زیبای سال و بهار نازنین مبارکباد میگویم. به آمدن بهار نازنین مبارکباد میگویم. میگویم که سالی که نکوست از بهارش پیداست. همیشه روزگار شما، زندگی شما پیشرو باشد و همیشه کار و بار شما نیز پیشرو باشد. و یک غزل بهارانه از استاد آذرخش تقدیم شما. غزل ز گل سرایم به نشانه بهاران، و تو راز دل بگویم به بهانه بهاران. تو بهار گونه هستی و بهار هم تو گونه، تو یگانه به عالم چو دوگانه بهاران. نظرم ز هر بهاره بکشد ترانه تر، تو ترانه تر نمایی ز ترانه بهاران. تو به شکر یک شکرنم غزل مرا به یاد آر، تو به شکر یک شکرنم غزل مرا به یاد آر. چو آذرخش خوانم غزلانه بهاران.